ماه گرفتگی خونین 16 شهریور، خورشید گرفتگی 30 شهریور و اتفاقی که 8 آبان ماه میفته و اون ستاره دنباله‌دار میاد و از به اصطلاح منظومه شمسی یا همون سولار سیستم رد میشه. این ستاره دنباله‌دار چون از خارج از منظومه شمسی و از فضای بین ستاری و بین ستاره‌ای و بین کهکشانی داره میاد، خیلی حائز اهمیت. کلا قبلا 2 بار این اتفاق افتاده و یعنی 2 بار این اتفاق افتاده و ما تونستیم ثبتش کنیم، انسان ها تونستن این اتفاق رو ثبت کنن، مثل باقی دنباله‌دارها نیست. تازه بین اون دوتا دنباله‌داری هم که قبلا اومده بودن، فقط یکیشون بوده که حاله گازی داشته و اصولا دنباله‌دار بوده. این دنباله‌داری که حالا به اسم 3i اطلس هستش، نامگذاری ناسا هستش روی این ستاره، به این صورتی که دنباله داره واقعا، یعنی حاله گازی داره و ما به صورت دنباله دار این ستاره رو میبینیم. خب حالا چرا دارم این صحبت ها رو میکنم؟ من چند روز پیش یه کلیپ دیدم داخل اینستاگرام و یه عزیزی هستش، من اسمشون رو هم خاطرم نیست ولی حتما سعی میکنم داخل دیسکریپشن اسم این عزیز رو ثبت کنم، چون این تحقیق مال ایشون هستش و من بر اساس تحقیقی که ایشون کرده این ویدیو رو ساختم. ویدیویی بود که به دلم نشست، حتی داخل کانال تلگرام هم گذاشتم. عزیزانی که داخل کانال تلگرام عضو هستن که این آیدیش این پایین هستش دیدن اون ویدیو رو، پیشنهاد میکنم حتما عضو کانال تلگرام ما بشید. اونجا مثل این مباحث هست خیلی راحت تر عنوان میشه، اینجا خب یه ذره سختگیری ها بیشتره. و برسیم به تحقیقی که ایشون کرده و ما داریم از تحقیقشون استفاده میکنیم. 16 شهریور، بذارید من بر اساس یک نمودار برم جلو و بر اساس این نمودار بیایم و ما این اتفاقات رو عنوان کنیم. خب من الان اینو آوردم، تصویر خودم رو هم ببرمش کنار به این صورت. درست شد تقریبا. خب شما هم باید ببینیدش. آره خب ببینید، ما اینجا 16 شهریور ماه گرفتگی داشتیم. ماه گرفتگی عجیب غریبی هم بودش، داشتیم نمونش رو قبلا، ولی خب چرا عجیب غریب بودش؟ به خاطر اینکه این سلسله اتفاقات بعد از این ماه گرفتگی هستش که دارن پشت سر هم منظم میشن. ماه گرفتگی قبلی صرفا یه ماه گرفتگی بودن، حالا نماز آیاتش رو داشته و همین از کنارش ما همیشه رد میشه، ولی خب این خیلی مهم بود و اونور خیلی سر صدا کرده. حالا کسایی که دنبال میکنن ما رو میدونن منظورم من از اونور چی هستش. بعد میرسیم به 30 شهریور 1404 که آخرین خورشید گرفتگی سال 2025 رو داریم. ببینید این یه نکته رو من بگم، این که دارم انجام میدم تطبیق نیستش، صرفاً بازخوانی یک سری شرایط نجومی و یک سری به اصطلاح تحقیقاتی هستش که از کتاب‌های معتبر شیعه جمع آوری شده. ما چیزی رو تطبیق ندادیم، فقط کنار هم چیدیم، داریم بهش فکر میکنیم. همین، یعنی قرار نیست که اینا که من دارم اینجا میگم اتفاق بیفته. پس لطفاً متهم نکنید که فلانی داره تطبیق میده. نه، به هیچ عنوان. 99% اصلا اینا اتفاق قرار نیست بیفته. با این ذهنیت بیایید و ادامه ویدیو رو ببینید. اگر غیر از این فکر میکنید همین الان به نظرم ترک کنید ویدیو رو. خب خورشید گرفتگی که عرض کردم مربوط میشه به همین چند روز دیگه، یعنی 30 شهریور و آخرین خورشید گرفتگی سال 2025 هستش. و یه نکته که داره این که خیلی خیلی کم دیده میشه، یعنی توی نیمه جنوبی کره زمین این خورشید گرفتگی داره دیده میشه و احتمال زیاد ما نبینیمش. این یه نکته‌ای هستش که واقعا باید بهش
توجه کرد، چون از این به بعدی که دارم میگم فرض بر این گرفته شده که این خورشید گرفتگی دیده بشه. خب حالا توی روایات اومده هر وقت ماه گرفتگی اتفاق افتاد، بعدش خورشید گرفتگی اتفاق افتاد، یعنی فاصلهشون نزدیک بود، شما باید منتظر رسیدن نماینده بنی عباس، من اینجا اشتباه نوشتم به شام، باید می نوشتم به خراسان، یعنی منتظر رسیدن نماینده بنی عباس به خراسان باشید. بر اساس چی؟ بر اساس کتاب ملاحم الفتن سید ابن طاووس جلد اول صفحه 103 که اینجا نوشته شده من المشرق اینجوری بشم بخونم سخته، خودتون اگه تونستید بخونیدش. بر اساس این منبع کی بین شهریور ماه و آبان ماه. خب یه زمین میریم جلوتر ببینید، یعنی اون و این اتفاق افتاد، منتظر این اتفاق باشید. حالا بنی عباس منظور میتونه کی باشه؟ مشخص نشده به صورت دقیق که بنی عباس در اینجا یعنی چی. حالا میگه که این اتفاق افتاد و نماینده بنی عباس به خراسان اتفاق افتاد بین شهریور و آبان. ستاره دنباله‌داری هم میاد و از کنار زمین رد میشه که هم که گفتم تری آی اطلس، نام های دیگه هم اینجا نوشته شده و 8 آبان من اینجا بازم اشتباه نوشتم، 8 شهریور، چقدر اشتباه داریم، 8 آبان ماه این اتفاق میفته. از اینجا کپی کردم 30 شهریور رو آوردم اینور گذاشتم، شهریورش رو پاک نکردم، ولی خب این 8 آبان ماهه و توی آبان ماه اتفاق میفته. خب پوز میزنیم یه ذره برمیگردیم به عقب. ما قبلا یک مصاحبه داشتیم با عزیزی که پاک شد متاسفانه از کانال، دلایلش رو قبلا توی ویدیو گفتم. این خانم اومدن گفتن که من در یک تجربه کشف الشهودی، نه تجربه نزدیک به من، در یک تجربه کشف الشهودی که در حالت اضطرار بودم به دنبال خواهرم میگه، خواهرشون رو گم کرده بودن در حرم حضرت عباس صحن ام البنین، خواهرشون رو گم میکنن، به اضطرار میرسن و این ترس و اون خستگی پیاده روی اربعین هم بهشون فشار آورده بوده. ناگهان خودشون رو در جای دیگه میبینن و یک حالتی رو حس میکنن که توی اون حالت بهشون گفته میشه 19 مرداد این اتفاق افتاده بوده، 19 مرداد ماه 1404 که 41 روز بعد و 43 روز بعد و 81 روز بعد، امیدوارم درست گفته باشم چون دارم از حفظ میگم و ویدیو رو چند روزی هست ندیدم، تاریخ اونجوری که ما خودمون حساب کرده بودیم اگر از 19 مرداد حساب کنیم میشه 30 شهریور تاریخ خورشید گرفتگی، و اگر از فردایش حساب کنیم خب میشه 31 شهریور. از اون برم 81 روزه رو اگر بیایم حساب کنیم و از خود 19 مرداد حساب کنیم میشه 8 آبان ماه، یعنی دقیقا همون روزی که این ستاره دنباله دار میاد رد میشه. ایشون دیده بودن توی تجربهشون که 30 شهریور اتفاق بعدی قراره برای ایران بیفته، یه چیز شبیه به همون جنگی که 23 خرداد ماه امسال یعنی سال 1404 رخ داد و رژیم صهیونیستی حمله کرد به ایران. ایشون مجدد در 30 شهریور خب همچین اتفاقی رو دیدن. حالا چقدر پراکنده دارم صحبت میکنم، خب به خاطر اینکه چیز تاریخ و عدد من باید یادم بمونه و درست اداش کنم. از اون برم 8 آبان ماه، خب 8 آبان ماه دقیقا این خورشید گرفت، این تطابقشون با هم دیگه و اینکه اون خانوم اینا رو دیده بود خیلی عجیب غریبه، خیلی عجیب غریبه
یکی بود میگفتیم اتفاقیه، دوتا رو نمیتونیم بگیم اتفاقیه. ولی خب باز هم روش کلیک نمی کنیم و از کنارش رد میشیم. این نکته هم در نظر داشته باشید. اسم پروژه بعدی که این دارم میگم برای اهل فن، یعنی شاید یه ذره سخت گفتنش، ولی خب ما بزرگی داشتیم داخل ایران و هممون بهش افتخار میکنیم. کوروش کبیر 7 آبان ماه به اصطلاح بزرگ داشته این عزیز هستش. ولی خب دقت کنید، اسم پروژه بعدی دشمنی که ما داریم احتمال زیاد کوروشه. اینو من نمیگم، اینو بر اساس شواهدی که اکانت های فعال این رژیم داخل توییتر دارن هی تکرار میکنن، من دارم اینو عنوان میکنم. یعنی اسم اون پروژهشون رو گذاشتن کوروش، احتمال زیاد میخوان به دوگانگی مذهب و به اصطلاح ملیگرایی بیان دامن بزنن. و خب 7 آبانه این اتفاق توی 8 آبانه، یعنی به فاصله 1 روز. این نکته برای اهل فنه. حالا احتمال زیاد بچه ها میگیرن من دارم دقیقاً چی رو عنوان میکنم. و بعد از اینها، وقتی اینها قطاری پشت سرم اتفاق افتاد که کمی بعد از ستاره دنباله دار بین جمادی اول دوم، یعنی بین آبان و آذر، منتظر ظهور ابقع در مصر باشه. حالا ابقع چیه داستانش؟ ابقع من پیشنهاد میکنم حتما برید بخونید در رابطه باهاش. ابقع میتونه یک جریان باشه، میتونه یک رهبر باشه. خود کلمه ابقع یعنی سیاه و سفید. حالا اینکه دقیقاً یعنی چی واقعا من نمیدونم، ولی من میدونم بین ابقع و به اصطلاح از اجازه بدین من دقیق بگم، بین ابقع و اصحاب و سفیانی نبردی رخ میده و اسم این نبرد هم قرقیسیاست که در شامات این نبرد اتفاق میفته. خب داره میگه آقا بعد از اینا بر اساس باز همون کتاب ملاحم الفتن سید ابن طاووس جلد 1 صفحه 103 منتظر ظهور ابقع در مصر باشید. میتونه رهبر یک جریان باشه، میتونه خود جریان و یک نوع تفکر باشه. منتظر این جریان باشید و بعد از اون ورود ابقع به شامات، یعنی در مصر ظهور و بعد ورودش به شامات بین جمادی تا رجب، یعنی بین آبان و دی. تو کدوم کتاب؟ تو کتاب ارشاد جلد 2 صفحه 368. البته اینجا در کتاب ارشاد از ابقع با نام مغربی یاد شده. این هم برای اهل فن، کسانی که بیشتر تحقیق کردن و میدونن در این رابطه. میخوام بیام ثابتش کنم، خب قشنگ 20 تا ویدیو باید بگیرم در رابطه باش، ولی خب برای همین میگم برای اهل فن به هر حال مطالعه داشتن در این زمینه. و بعد میرسیم به نبرد قرقیسیا توی بر اساس کتاب غیبت نعمانی صفحه 303 و این متنی که اینجا هستش، یعنی بین جمادی تا رجب، یعنی بین آبان و دی نبرد قرقیسیا رخ میده و بعد هم خروج سفیانی بر اساس کتاب کمال الدین جلد 2 صفحه 650. خب خیلی جالبه دیگه، این تحقیقی که ایشون کردن خیلی جالب بوده و من میگم نمیشه بهش تکیه کرد، ولی خب همه اینا بر اساس اینه که آقا این ماه گرفتگی همون ماه گرفتگیه باشه، خورشید گرفتگی همون خورشید گرفتگیه باشه و این ستاره دنباله دارم. خب یه ذره اومده و داستان رو عجیب تر کرده. ما اصلا تاییدش نمی کنیم، ولی خب بهش اینکه تایید نکردن باعث نمیشه بهش فکر هم نکنیم. نمیدونم چی گفتم. میریم وارد این از محیط OBS بشم. یه توییت جالب هم براتون بخونم. این توییت خودم خیلی دوستش دارم و
خب این توییت مربوط میشه به علی اکبر رایفی پور، استاد رایفی پور عزیز، که آقا دنباله‌دار عظیمی به نام 3i اطلس در راه منظومه شمسی آبان امسال به نزدیکترین نقطهش در با خورشید میرسه. اما چرا این دنباله‌دار از دنباله‌دار پارسال که سی 2023 A3 اسمش بود مهمتره؟ اولا این یکی میان ستاره‌ای، یعنی از فضایی خارج از فضای سولار سیستم یا منظومه شمسی داره وارد منظومه شمسی میشه و یعنی مسافر و مهمانی از اعماق کهکشانه. اندازه و جرمش هم خیلی بزرگه، حدود 10 تا 20 کیلومتر قطر داره، یعنی میشه منطقه منهتن شهر نیویورک، اینقدر بزرگه. چند برابر دنباله‌دار پارساله. دومی که خیلی نادره تو کل تاریخ، فقط 2 تا دنباله‌دار میان ستاره‌ای ثبت شده، قطعا بیشتر بوده ولی ثبت شده اینا بوده که یکی اسمش بوده بوریسوف و یکی هم اسمش بوده اوموآموا، که البته این باز هم بزرگتر از اوناست، فعالتره و واقعا دنباله داره. یعنی اون همونطور که عرض کردم اون اوموآموا حال گازی نداشته، دنباله نداشته. و سوم این که فرصت طلایی برای شناخت جهان بیرون رو فراهم میکنه. ترکیبات شیمیاییش ممکنه رازهایی بین داخل این بافت حالا سنگ چی هستش داشته باشه و به هر حال از فضایی داره میاد که ما هیچ شناختی نسبت بهش نداریم. خب حالا این چرا مهمه؟ میدونیم این موضوع مهمه برای مؤمنان. چرا؟ آیا این همون نجم مذنب یا ستاره دنباله‌دار روایات شیعه است؟ اون ستاره‌ای که پیش از ظهور از مشرق طلوع میکنه، دنباله‌داره و مردم از دیدنش شگفت زده میشن. هرگز نمیشه قطعیت داد، همون حرفی که الان ما خودمون زدیم، نمیشه قطعیت داد اصلا، اما شاید. خب شاید دقیقا ما همین گفتیم شاید. مهم اینه که نشانه ای از آسمون برای بیداری دلهای زمین. خب دقیقا همینه، درسته، و ما بر اساس همین موضوع میایم بهش نگاه میکنیم. حالا یه ویدیویی هم هستش، این ویدیو دقیقا شماتی که عبور این ستاره دنباله داره از میشه گفت پشت خورشید و توی شب ما این ستاره دنباله‌دار رو احتمال زیاد ببینیمش، احتمال هم داره نتونید ببینیمش. مثلا ماهایی که شمال زندگی میکنیم همیشه خدا هوا ابریه و اینجور اتفاقات از دستمون در میره و نمیشه دیدش. از اونجایی که آبان هم همیشه بارونیه، خدا کنه اون روز بارون نیاد ما بتونیم ببینیم اون اتفاق باحال رو. ببخشید بازم که پراکنده من صحبت کردم، به این خاطر بود که اینا رو من تو 1 ساعت نوشتم و ارائهش رو اونقدر خب تمرین نداشتم و اولین بارم بود که با محیط OBS به صورت لایو داشتم این کار تدوین رو انجام میدادم. وضعیت ما هم که اصلا افتضاح، اینجا کیبورد روی پام، موس روی اون یکی پام، این عروسکای دخترم اینور و اینور، هر لحظه امکانش هست بریزه روی سرم و فقط اینقدر تونستم فضا رو بیام خالی کنم که بتونم اینجا رو ضبط کنم، چون من اینجا مزاحم دختر خودم همیشه هستم و محیط جدایی برای ضبط متاسفانه ندارم در حال حاضر، که ما بتونیم یه خونه بزرگتر بگیریم و اون محیط بهتری رو بتونیم فراهم کنیم برای ضبط. این که من ضبط کردم، دقت کنید، فقط یه کار دلیه دیگه. اونایی که عاشق این کارن، عاشق انتظارن و منتظرن، دنبال هر بهانه‌ای ان که به معشوقشون فکر کنن. خب ما منتظریم، در حال انتظاریم و هر لحظه هر بهانه‌ای رو سعی میکنیم بیایم و به معشوقمون به نوعی فکر کنیم و دلا رو به سمتش بکشونیم. همین
کاری که ما اینجا انجام میدیم همینه. آیا این درست بود؟ نمیدونم، واقعا نمیدونم. امیدوارم درست باشه، یعنی ته دلم میجوشه، غلیان داره بابت که این اتفاقات درست باشه، یعنی دقیقا باشه سر هم اتفاقات بیفته و اون اتفاقی که باید در نهایت رخ بده. یعنی ما برای همون به اصلا به دنیا آمدیم. خواهش میکنم چون چند بار تا حالا توی ویدیو این رو تکرار کردم، این که این رو تطبیق در نظر نگیرید، صرفا بهش فکر کنید، آگاه تر بشید نسبت به این موضوع. حداقلش تو این نمودار ما اسم چند تا کتاب آوردیم، این باعث میشه که شما برید این کتاب‌ها رو بخونید و در رابطه با این دنباله دار اومدیم بذارید توضیح دادیم. خب همین، سعی کنید توی کمترین حالتش بیایید و بر اساس این داده ها شروع کنید تحقیقات خودتون رو گسترده کردن. همین، امیدوارم که شب خوبی داشته باشید و ویدیو رو لایک هم بکنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، حمایت از ما یادتون نره دیگه. دم شما گرم. فعلا.